دوستا و قومای گل سلام. امروز که برای سایکلینگ خوب رو بداشتم میخواستم قدر شما یک چند ریزه گوار شیر کنم. اولنیش ما میخوایم دواره مشوری از ما برای نوجوان دوستا باشه، خاص طور پر دوستایی که ټیلنټډ هستن. چرا که مطلب یک مشوره دادم شنه نوجوان ها را، مطلب یک تیما یک مشوره دادم شد که هر شما کسته صرف از پشتی خاوخ کسته بورین. ما رود میخوایم کراس کنیم، شما کسته از پشت خاوخ بورین، لیکن مسئله ترسته که در دور از مو هم دک شما تمامیشم خبر نظرت گفتو از منی است که اکانومی کلوگ تیز تبدیل میشه نه. بس و نوجوانایی که از پشت خاوخ موره اونا که است میتونه در بسیاری کتا از خاو بیدار شد و ریزلت ازیش نه که اونا مطلب یک دفعه چه ما خواست کنه تو کنه یار اقتصادی حالات از نای خس خراب است که اور کسته در انگلیسی کسته مگه ایدئالیست استارویشن نه. امو آدمایی که ایدئالیست است اونا کسته در استارویشن خودم چون خبر استن که تو در فول گوشنگی موری دیگه بس مقدم زو مبتلا میشه. بس یک تیما مطلب منی قومای چیز رواجم بود نه که مطلب میگفت یار تو کسته دریم خور کسته فالو کو بس باقیش کسته خود سورت اوت منه نه خود چی مطلب رای خواز نه. یا مطلب مثال بس باز موویای انڈینز هم کسته موره امزیالات تر مشوره میده نوجوانان نه، خاص طور پر که تری ایدیتس اگر شما تو کده باشین مگه اگر تو ټیلنټډ باشی بس کسته خود تو کسته چیزی خورمونه نه رای خوره. باقیش کسته مسئله روزگار تو یا مسئله بیزنس یا کاروبار تو کسته خود به خود رای خور کسته واز من خود کسته خود سورت اوت منه. بس ما کسته Hi, how are you? ما خودم کسته میخوایم دمزی باره نوجوانان میخوایم دمزی باره کسته مشوره بدیم که مطلب تو بعض اوقات انسان در مابین دو مختلف تایپی مشوره ها کسته تو روی دورو میشه. یا بعضیاش میگه یار تو کسته خود خورا ایدئالیست مطلب از ایدئالیست استارویشن خود خور کسته بچاو کو. ایتا نشنه که مثلا تو یار ما اینی چیز میخوانم، اینی چیز ما خوش دارم، اینی چیز خوش دارم، ما اینی چیز مور میخوانم، یا ما مثلا یک دانه ایده دارم تو از پشت از او ایده کسته میگشتی، لیکن نتیجه شش میشه که ایده است تو کسته منی گو بزنس کنورت نمیشه، یا ایده است تو کسته دگو جاب سکیور جاب کسته نمیرسی. بس تو چیکار میشه که چانس ازی که مثلا کسته تو ده فول د بد سیچویشن از لحاظ اقتصادی برسی و بعض مردمات پر بلیت خنده کنه که یار تو اینقدر ذهین آدم است، اینقدر ټیلنټډ آدم بودی، اینقدر مطلب خواندی تلاش کردی کوشش کردی از تو که دو آدمایی که فول کم ذهانت لیول داره، اونا آدمایی که قز نمیخواند، اونایی که قز دیگری حاصل نکرد، اونایی که قز تلاش نکرد، اونا از لحاظ اقتصادی از لحاظ فاینانشلی هم سیکیور است، هم بی‌طرف است، هم مردم قدر شرمونه، هم مردم گپش گوش نتور، مردم خالی خندامونه و تخمرامونه و یا مثال است میده که تو کرنگینزی فلانی ور جور نشدی. ما میخوایم اون طرف رور تیر شنم دیگه همزی خاطر ما میخوایم صبر کنم که گاڑیان تیر شنه بس ما هر تیم سیفت سیکیور بود ما اون طرف رور کسته تیر بشیم. بس همزی خاطر مردم هم گیار اول بور از پشت گو نوکری بور از پشت گو ملازمت بور یا اوتر چیز بخواند که مثلا کسته پرکتیکل باشه، نام داشته باشه. هر زمان کی چیزا کردی، هر زمان کی یا بودن خوب جای رسیدی یا خوب کاربار کردی از بعد بس پشتی گل کسته بور. بس ما مطلب مشوره از ما است چرا که مطلب راست حقیقت ایگه به حقیقت است. مطلب تو باید بچاره حقیقتا بودی که مثلا زیادتر و آدمایی که کٹا ایده داره، کٹا خیال داره، یا فر مثال خیال نه که اونا فول بهترین ټیلنټ دارن واقعا کسته تو اگر
ترادیشنل روتس نم و اینا واقعا که چانس ازی که فیل شنی تو زیاد است، خاص طور از لحاظ اقتصادی. همونطور که ما شروع گفتم چانس ازی که مثلا تو یک ایده، تو یک خیال، تو یا ټیلنت، تو منی گو بزنس یا مثلا که دمانی یگو کاروبار بدلیش نه چانس ازو که بسیار بسیار کم است. نیمرد که کس گو بوتل انداخت بوتل شیشه ما کس خالی میخوایم تو کن که سیکل چیزا نشن یگو نشی مشی دیگه ما همزه خاطر بخشش باشه دوستا ما کسته اوش ما طرف روڈم است، شاید برای شما کم اینکنوینینت هم باشه نه که ما کلو دیسترکت شده گپ میزنم، لیکن ما میخواستم دو کار ده یک وقت کسته کن. ما گاڑی والا رو اشاره میکنم که پر از پیش اگزیت از اینجا میخوایم. بس مشوره از ما ای است که مطلب چرا که ما خود ما ایدئالیست مندم، ما خود ما 11 سال از پشت دریم، از پشت یک ایده کست زدم. ما میتونستم فاینانشلی بسیار بهتر حالت باشم یا بهتر چیزا کست داشته باشم، لیکن ما ناراضی نیم از زندگی خو. اینال ما کست درو کورسی چیزی بدلینم، چرا که ما یک سی کم خوف رو کردم و اینال از پشت دیگهش کست ما میگشتم. البته ما از خاطر ازی قابل ازی بودم که در گفته وارن بفیت کسته یک جملهش است نه بگه اگر ما پر مثال مطلب تر که مردم رو پڑھاو نه یاد کی میده بازو یک جای مگه اگر ما در افغانستان مو بودم ما کست زیرو بودم، ما کست نوبری مو بودم. بازو واقعی اهم است که مثلا تو در کدام جای است، در کدام جای پیدا میشی دیگه. ما اگر مطلب 11 سال اگر ما در امریکا نم بودم، اگر ما در پاکستان مو بودم، خب پاکستان ما البته نوکری ملازمت داشتم و ملازمت اون کست آسان شاید قد سفر نم کردم، چرا که ما الریدی خود سیکیور کردم از یک راست که باز ما آمدم ما روڈ کراس کنم دیگه. لیکن این قصد قراری که اینال ما مثلا یک کتا اکسپریمنت تو مونی نه از بعد تو کست موری میخوای رای خود کست بور طرف فاینانشل سیکیوریتی خود مطلب گفت قصد که منی امریکا آسان است، شاید منی پاکستان قصد آسان نباشه. بس همزو خاطر ما که مشوره میدم مطلب مونه که مطلب دیپیند تو در کجا هسته، این دیپیند هم مونه که مطلب تو در کدام ملک هسته، این دیپیند که مطلب تو سوشل استیتس تو چی رنگ هسته، یعنی تو سوشل سپورت داره یا نداره. و از او قدم اهم کبی است که تو ایده که تو داره او ایده چقدر اوریجینال است و دیگه اینال مثلا اینی چیزار که است بسیار زیاد کتا فکتره نه. بس همزو خاطر تو نمیتنی که مطلب این تربو گیاره یک فارموله که است بله تمام فیت مای دیگه اینال تو میتنی یک آدم اگر تو یک خوب کتا ایده داره، تو سوشل سپورت داره، تو پس پشت از او کتا فندینگ است هم تر که مطلب انگریزایی که است کتا خاندانا مایه. بس واقعا تو که است میتنی ریسک بگیری. اونایی که مطلب استارت اپس کی استارت مونه یک گلو که اونا استنفورد رفته یا مثلا هاروارد رفته یا MIT رفته، اونا هم یک سوشل کلاب دیگه. بس منی سوشل کلاب اونا قد اول خودش سیت است، بس قد سیت بچه انوالو است، شناخته هستن، کلاس فلوش مندن، بس حکومتم که است اونا را چیزا منن. بس زو خاطر که است اونا میتونم ریسک بگیره سالا مثلا که است کار کنه و اونایی که سرمایه کاری نه اونا بلیز نه اعتبار منه در قراری سرمایه میده. خب بس اگر تو یک نوجوان است که تو در کویته این چیز که است برای تو بسیار سخت میشه، یا تو یک بچه نوجوانی حاضر است برای تو بسیار سخت میشه. بعضم کویته خوبه، اگر تو از بامیان است یا از دایکندی است خب برای تو سیچویشن فول دایره از او قدم سختتر است. ما یک بچه حاضره رو شاید شما میشناسین، یک تا ما یک گودنه گاڑی ما انجنش خونه کده خودشم خبر استم خالی هم باڈیش دیزاین کده بس رفته یک تا ما کلو پروپاگاندا مشت که اینی گاڑی افغانستان است بزور کسته برد دوبایی برای شوم برد یال کسته تو ریسنت ویدیو اش تو فول در بدر دغم منده که مطلب ما چطور کوریخ کسته پر کنم بلیک موتورسیکل میگشته
بس مطلب از لحاظ گفتگو خوب منه، پریزنتیشن خوبه، شاید تالنت هم داره، لیکن اگر تو در افغانستان بدی گفته وارن بفرت دیگه برای تو بسیار سخت است که تو پول کنی. باز همزو خاطر ما یک فرموله که تو بگیاری نی آدم اگر تو یکو کتا آیدیا داره، یکو کتا خیال داره، یا فرم سال تو کلان تالنت داره، تو فرم سال خالی پشت آیدیا و تالنت خو بگشت، پس تو باید سیچویشن هم سوچ کنی و آیدیا هم سوچ کنی. تو خود هر کس خود چیز خود بهتر مفهم. و دوم گپ اگر بعض مردم بعضی طرز که بعض اوقات تو سوشل سیچویشن تو صحیح خو تو مطلب کم چون سپورت هم داره، تو نوجوان که تو ریسک کم گرفته میتن، نه اینال مثلا عمر تو کمه، اینال فرم سال اگر تو 20 ساله هستی، 25 ساله هستی، 30 ساله هستی، تو ریسک گرفته میتنی. تو بلی کوچ کار کردی فیل شدی، فول زیرو شدی. از 30 سالگی 35 سالگی تو فول د قراری زیرو استارت میتنی. لیکن دزو دورانی که تو از پشت دریم خو گشتی، از پشت چیزی گشتی، تو خود تجربات از رو کسته، اسکیلز که تو یاد گرفته خود تو استعمال میتنی. همزی خاطر تایم هم کسته بسیار امپورتنت. لیکن بعض اوقات بعض مردم ها کسته نه نوجوان بچاری سمجاون از خوب فیملی هم است، مطلب جوان هم است، بچه نوجوان پیش تایم است، تالنت هم دارن، باز سوشل استیتس هم خوبه، یعنی از پس پشت خانه هم سپورت داره، شاید فاینانشلی هم کم سیکیور باشه. لیکن اونا رو مگه نه باید شما کسته اینی فیلدار بخانه، اینی فیلدار کسته فیوچر داره، اینی فیلدار کسته فیوچر نداره. باز از دوران هی باز از دوران اگر تو گودن خوب ایده هم کسته تو داشته باشی، تو مگیار ما کسته باید ریسک نگرو. باز در نظر از ما اونو جای کم شاید صحیح نباشه. تو که نوجوان بودی باید تو کم چوم اکسپریمنت کنی، توخ کنی که یار تو آخی تالنت داره یا نداره، اگر تو ایدیا داره ایدیا تو بلش کار میتنی یا نمیتنی. همیشه اگر تو ورینی دواره فیوچر که فرم سال ما بیخوان میار فیوچر دنیا چیکار میشه، چرخی نیچر ایجاب کلو چینج میشه نه. بس شما منی تاریخ هم اگر تو توخ کنی از تمام خوب کتا ایدیایی که دنیا را چینج کده، اونو تیم ماده که پولیتیکل اپهیول بده، مردم ده برای فیوچر انسرتینیتی داشته. اینال دینوان مثال شما کسته ابو علی سینا توخ کنه. ابو علی سینا اوت موره کی مطلب مفول د جوبن خفول موتم کی واچ چیزا کنه په حکومت سامانیای بخالمه حکومت چپم شه. باز ابو علی سینا تان از یک شهر د دیگه شهر، از یک حکومت د دیگه حکومت تاکدو باوجود امزو کسته او د حساب د نظر از ما کی 400 کتاب لکھائی گره که کتاب شفایشی از تمام بیسٹ هسته. پس امی در کسته تو اگر خالی ابو علی سینا توخ کو بلی ایدیا خیقین داشت نه، بلی تالنت خیقین داشت. بس باوجود از که فیوچرش انسرتین بود، مردم شیر مگفتی کافر است و مردم تنت کت شیر بکشه اسیسینیت کنه شیر دیگه، باوجود همزو کسته شیر گرفتار کنه حکومت از پشتی در خلاف شی، باوجود همزو کسته بس لکایی خاندو خیله نکد، حالان که فیزیشن بود نه. و ابن خلدون توخ کنه، مطلب ابن خلدون تیم که د جوبان خسته فول د چیزی خسته اسپین مسلمان والا کسته چپا میشه نورت افریقا کی چیزا داشتن مسلمان ملکا مطلب چپا میشه ابن خلدون توتانه. بس دگو قصر کسته پود میشه کسته لکاینه دوری انستیبلیتی حال توخ مطلب مو که دزی دوری مثالای ابن خلدون میدی که چطور کسته معاشره ارتقا منه، یا مطلب منی معاشره چیز مطلب اونو تیوری سوشل تیوری که مطلب پیش منه تابالی مردم ها کسته بلیشی یقین داره بلیش کسته اپلای نه. خب دیگه با همیتر مطلب شما کسته اگر دوران جنگ جانی اول توخین، جنگ جانی دویوم شما کسته توخ کنین دیگه تمام کسته اینم زیاله سیچویشن کسته تو فول نو ټیکنالوژي نو ایدیا
کلان چیزا که است از دیلم زو برو به درمشالی آینستاین خود خبر کی در جرمنی پیدا شد دیگه روزگار والا ایشو داشت لیکن شر روزگار ملام شد دیگه کلرک والا بس شر فری تایم که بله آیدی کار نه جرمنی اب هیول ماید گم توتانه دا امریکا مای مهاجرت نه بزون آیدی پیش نه دیگه بس دیگه این درسته که اگر یک دور مردماش تور مگه یار درو ای آی ما کامپیوتر ما جابار گرفت ای آی ما جابار گرفت خاندو که است فیوچر نداره شما که است بور نه خالی ترید ورک گو ترید یاد بگیرین خالی که است روزگار کنین یا پشت خیال یا پشت ایدی نگشتین دیپند منه اگر تو یگو آدم است که تو اگو ایدی نداره یگو فر مثال خاص ټیلنت تو خود تو د نظر خود تو نداره یا چیزا نداره صحیح آنو گم مشوره صحیح تو باید روزگار خرست کنی چیزی خرست کنی طرف از بور لیکن اگر تو فول یقین داری یار تو فول ذهین آدمی تو فول یگو دنه خیال داره که خیال است تو میتونه دنیا رو بدلی کنه پس در زو صورت در نظر از من اگر نوجوان است سوشل لایف تو بهتره اکسپریمنت کنه بهتر میتونه واقعا خیال تو دنیا چیزا دنیا رو بدلی کنه البته اگر فاینانشلی استیتس تو بسیار خراب است فیملی تو خراب است بزور تو باید بیلنس کنی دیگه تو مطلب میتر که از پشت روزگار میگشتی از پشت کار میگشتی از پشت فاینانشل سکیوریتی میگشتی بس مین وایل که تو فارغ تایم ملاو شد بس او دیگه ضرورت گفتوز منم شو آدمایی که واقعا کتا ایدیا داره ولی ایدیا حقین داره یا ټیلنت داره ولی ټیلنت حقین داره اونا ضرور فارغ تایم های خور کسته وقت قدر خو میدنه فارغ اوقات کسته ولی ایدیا خو ولی ټیلنت خو ضرور کار بس دوستا کلونا مگم دیگه می قصی در نظر من اشارهش کافی است ما اگر اگزمپل و مثال بدم خود دادم موشه بس این ویدیو بس دور دراز میشه که ما نمیخوایم شما در سر بدم خالی نوجوان دوستا رو گفتم اگر تایم دارین سوشال استیتس چیزه گبای مردم رو گوش نکنین که اکسپریمنت کنین لیکن اگر ندارین سیچویشن خراب فاینانشل سکیوریتی طرف فاینانشل سکیوریتی خبر طرف ایدی خبر مطلب لازمی نه که آدم در غربت مطلب تو که د فاقه بوری از خاطر ایدیا نه او غلطه او ما مشوره نمیدم فاینانشل سکیوریتی لازمی است خاص طور پر برای حاضره و اگر تو کٹا ایدیا داره کٹا ټیلنت دریم تلاش کنی که او مطلب منی گو کٹا بزنس گو کٹا کاروبار منی گو کٹا چینج که خود تم بینیفیٹ کنی قوم تم که استازو گو فایده حاصل کنه تشکر دوستان تشکر